عمو جان میدونین چی شد؟ امروز سر صف شعر خوندم. واقعا؟ براتون بخونه؟ عالیه، بخون عزیزم. شما دوتا از کجا اومدین؟ وایسا، من که با دوستام قرار نهار داشتم. از اون بپرسین اونجا تو رستوران چی کار داشت؟ توی رستوران؟ کدوم رستوران؟ تو چی داری میگی؟ بله، توی رستوران. بپرسین، خودتون بپرسین ازش. عمو چی داره میگه؟ کجا رفته بودی؟ بابا من رفته بودم دیدن دوستم. دخترای خانواده ما دیدن دوستشون توی رستوران هتل نمیرن. از کی اجازه گرفته بودی؟ اقبال من اجازه دادم. تو به چه حقی بهش اجازه داده بودی؟ اون مادرم ازش اجازه. تو یکی دهنتو ببند. این گوشی رو از کجا آوردی؟ راستش بابا بگو. گوشی رو بده من. گوشی رو بده. این گوشی مال کیه؟ بابا این گوشی دوستم عالی است. میخواستم. داداش جان، دروغ نگو گیتی. بگو این گوشی مال کیه؟ عمو جان، این گوشی مال دوستش عالیه است. من میدونم. گیتی راست میگه. لطفاً عمو جان. برو گم شو توی اتاقت. اگه ببینم بدون اجازه من از خونه بیرون بری، اون وقت میبینی باید چی کار میکنم. عجله چشمام گم شو. برو. نباید بهش سیلی میزدیم. تو کارای اونو میبینی؟ سرخود پا شده رفته رستوران. اگه آشناهامون میدیدن چی میگفتن؟ دختره رو دیدی پا شده رفته اونجا؟ اقبال اون کجا رفته بود؟ دیدن کی رفته بود؟ آبجی، شما میتونین منو از این دردسر بیارین بیرون. داداش عزیزم، به خدا من برات جونمم میدم. پس درسته آبجی. همین ما گیتی و ظفر رو عقد میکنیم. من نمیخوام توی دردسر بزرگتری بیفتم. اما گیتی. تو ساکت باش. ستم ہے خدایا کیوں پیار